آزادم در نام خداوندی ساخت. من آزادم از لعنت، ترس و اسارت. من آزادم در نام خداوندم میساخت. من آزادم از لعنت، ترس و اسارت. ادامه داریم که نقصه دیگه صحبت کنم. میخوام یه فرش بکنم ببینید شما رو راجع به 4 هفته اعلام. مارتین لوتر اینطور میگه وسوسه‌های زندگی ما استادان الهیات ما هستند. وسوسه‌ها زندگی‌های ما، مارتین لوتر میگه که استادان الهیات ما، الهیات رو به ما یاد میده. و وسوسه‌ها چیز هستن. خود عیسی مسیح وقتی واسه صحبت وسوسه می‌کنیم ما فکر می‌کنیم وسوسه گناهست. اول اینو حضرتون بخونید. وسوسه گناه نیست. خود عیسی مسیح هم وسوسه شد. پس اگر اتفاقی چیزایی در زندگی شما، در رفتار شما، در فکر شما میاد، شما گناه نکنید، فقط وسوسه است. بیلی گرام اینطور میگه که وسوسه‌ها میاد از سر من میره و من اجازه نمیدم در سر من آشیانه بزنه. و فکرهای زیادی هست که از سر ما میگذره و من اجازه نمیدم در سر من آشیانه بزنه. پس خود وسوسه گناه نیست. عیسی مسیح وسوسه شد. ولی مشروط داره که وسوسه‌ها به ما یاد خواهد داد که ما از اون درس بگیریم و برای خودمون بنایی درست بکنیم. من صحبت کردم هفته قبل با آندره پسر کوچیکم گفتم تمپتیشن چیه؟ وسوسه چیه؟ گفت وسوسه مثل این کیک میمونه رو میز باشه، من وسوسه میشم بگیرم کام بخورم. برای اون وسوسه اون بود. بعد بهش گفتم خب وسوسه چیکار میکنه؟ جالب بود، جواب من گفت تو این وسوسه به من چویس میده، به من یه انتخاب میده که من انتخاب کنم بگیرم چه نکنم. پس وسوسه تمپتیشن به شما انتخاب میده که کار درست انجام بدین یا کار غلط انجام بدین. این کارو میکنه. اگه کار درست انجام بدین شخصیتتون بالا میشه و اگه کار غلط انجام بدین شما دیگه میرید که بعد راجعش هم صحبت کنیم. از روزی که صبح بلند میشیم ما روی وسوسه هستیم تا شب میخوابیم و هر روز ما از لحظه زندگی ما با تصمیم بگیریم برای وسوسه چیکار کنیم. واقعا دوباره این میخوام بگم ما ایرانی ها که با هم زندگی میکنیم دردسر زیاد داریم، نه؟ خیلی دردسر داریم ما ایرانی ها و دوست داریم زیاد با هماهنگ باشیم. من فکر کنم بهترین جایی که ما یاد میگیریم و رشد میکنیم در وسوسه‌ها چی ایرانی هست. شما هیچ جای دیگه نمیتونید درسشون یاد بگیرید به غیر از ایران. واقعا یعنی من اگر انقدر پوستم کلوف شده، کسی دیگه انقدر پوستشون کلوف شده به خاطر اینکه پوست ایرانی‌ها بودیم و یاد گرفتیم به صبر و تحمل یاد گرفتیم. پس وسوسه‌ها اتفاقاتی که در زندگی ما میفته به ما یاد میده شخصیت ما رو بسازیم. و امروز من میخوام راجع به این موضوع صحبت کنم. حالا این وسوسه‌ها به ما انتخاب میده، ما انتخاب بکنیم و ما باید باش چیکار کنیم. حالا چطوری میتونیم پیروزی پیدا کنیم برای وسوسه‌ها؟ بعضی وقتا این وسوسه‌ها اینقدر فکر و افکار ما رو مشغول میکنه ما میگیم که اصلا امکان نداره وسوسه بتونیم غلبه کنیم. و میدونید این کار کیه؟ کار شیطان. شیطان در کتاب مقدس میگه که او دروغگوه و یه کلمه دیگه بهش میده، میگه اون پدر دروغگوه. یعنی حرفی دروغه باباشه. ما میدونیم که خداوند به ما گفته شما پیروز شدید و شیطان به ما میخواد بگه نه شما نمیتونید بر وسوسه غلبه کنید. داره دروغ میگه به ما. ولی ما این سوره که خوندیم ما میدونیم که بر تمامی اینا غلبه پیدا کردیم و پیروز شدیم. ولی ما میخوایم امروز یاد بگیریم چطوری پیروز بشیم. پیروزی ما هست. اوکی ما پیروزیم. ولی ما چطوری در این راه بتونیم بریم؟ من راجع به این موضوع میخوام صحبت کنم. و شیطان به ما میخواد بگه اون پدر دروغگو هست. و به ما بگه که نه شما پیروز نشدید. من میخوام امروز با شما راجع به این موضوع صحبت کنم. چطوری میتونیم برای این وسوسه‌ها پیروز بشیم؟ 4 چیز هستش که من امروز میخوام صحبت کنم. امیدوارم 2 چیزشو میتونم صحبت کنم. جزء چیز دیگه بعدا صحبت کنم. گام اول
چطوری بر وسوسه‌ها پیروز بشیم. ببین وسوسه‌هایی که تو فکر و اندیشه ما میاد همش از فکر اندیشه ما هست. باید ما برعکس اون چیزایی که تو اندیشه ما هست انجام بدیم. به طور مثال فکرهای افکاری که تو فکر ما هست به اونا فکر نکنید، به چیزایی دیگه فکر کنید. شاید تعجب کنید که کتاب مقدس به ما میگه که همین آیه صدا صحبت میکنم میگه که در برابر ابلیس ایستادگی کنید. نه؟ ولی من به شما میگم که در برابر وسوسه ایستادگی نکنید. اوکی؟ در برابر ابلیس ایستادگی کنید ولی در برابر وسوسه ایستادگی نکنید. یعنی که اگر شما دارید به یه چیزی میاندیشین برعکس اون چیزی که هستش تو شما رو وسوسه میکنه بیاندیشید. چون هر چقدر شما به اون چیز بیاندیشید فکر شما رو مشغول خواهد کرد و تمرکز به اون چیز خودش غلط. متوجه شدید چی میخوام بگم؟ با اندیشه به ذهن خودمون رو مشغول میکنیم و اون فکرهای عمیق میاد در وجود ما و ما رو کنترل. مثلا وقتی ما از اینکه ناراحت هستیم همش راجع به صحبت میکنیم. فامیل ما میاد، عمام میاد، برادر ما میاد، دوست ما میاد، همه ذهن ما در و فکر ما رو مشغول میکنیم. این یه وسوسه‌ای هست که در وجود ما هست. و چیکار باید بکنیم؟ باید به اونا ناندیشیم. فکر نکنیم. مقابله کردن با وسوسه خیلی کار دشواری است. برای همینه وقتی عیسی مسیح اومد وسوسه شد چیکار کرد؟ با کلام خداوند جواب داد. با شیطان جنگ نکرد. با کلام خداوند گفتش و جوابش داد. با مبارزه کردن علیه احساسات ما نمیتونیم چیره بشیم، بلکه اون ذهن‌های ما رو مشغول می‌کنه و اندیشه‌های ما رو پر می‌کنه. و بیشتر به ما عادت میده که ما بیشتر به اون فکر کنیم و ما رو کنترل کنیم. پس کاری که انجام باید بدیم که اندیشه و فکرهای خودمون رو خالی کنیم به جز به چیزهای دیگه بیاندیشیم. مثال بزنم. همیشه و همیشه وسوسه‌ها با یک فکر کوچولی شروع میشه. وسوسه‌ها همیشه و همیشه با یک چیز کوچولو شروع میشه. من فکر می‌کنم بهترین مثال داوود پیغمبر است. در دوم سموئیل باب 11 یک آخرش داستانی هست که واقعا فاجعه است. برای کسی که خدا اومد نفسش کرد بود و برکتش داده بود، ایشون در کاخ سلطنتیش داشت راه میرفت. دوم سموئیل باب 11 داشت کاخ سلطنتیش راه میرفت و رو بالکنیش وایساده بود و می‌بینه یک خانم هستش که داره حمام می‌کنه و اون خانم رو نگاه می‌کنه، فقط به یک فوش می‌شه. اون خانم رو نگاه می‌کنه و به خادمانش دورتراش میگن که خانم رو برید بگیرید پادشاه. و اون خانم رو میگن خانم شوهر داشته و شوهرش در خط مقدم جدا بده و میره باش هم بستر میشه و اون خانم حامله میشه. دوم سموئیل باب 11 با یه فکر کوچولو، با یه نگاه کوچولو این شروع شد. همیشه وسوسه‌ها گنده نیست بزنن. با خیلی چیز کوچولو شروع میشه و به افکارش بالا یواش یواش. و داستان وقتی بخونیم داستان فاجعه انگیزی هستش. اون زن میفرستد خونه و بهش دستور میدن که این خانم حامله شده و داوود دستور میده که شوهرش خط مقدم چطور بفرستن تا بمیره تو این زمین باشه. و این کار میکنه شوهرش میمیره و با اون شوهر ازدواج میکنه. باب 12 و 13 این دوم سموئیل خیلی زیباست. یک نبی هست به نام نتانیاه میاد نبوت میکنه و بهش میگه که چقدر جلوه و میبینیم و بچه که به دنیا میارن و شوهرش که میمیره و بچه هم میمیره. امروز فرمون موضوع گناه چیه؟ وسوسه با یه فکر کوچولو شروع میشه، یواش یواش در شما به فکراتون میپرورونید و یواش یواش نقشه رو برنامه میشه. از خواهش میکنم روز رو برنامه با این فکر کوچولو شروع میشه. روز رو برنامه مهم نیست دوستان عزیز، مهم نیست شما پادشاهی، شما کشیش هستید، مهم نیست. اگر در فکرتون باشه یواش یواش رو کنترل با فکرات خودتون جنگ نکنید. فقط کاری که میتونید انجام بدید اینه که کانال این رو عوض کنید. کانال وسوسه رو بگیرید و
این اولین گام برای پیروزی هست. این مثال براتون همیشه میگن که اونایی که مورد باعث هستن مثل این می‌بینید که میان هر از مورد تعلق میشن دوباره بلند میکنن لباساشون رو میپوشن. یعنی راجع به همه چی خودشون صحبت میکنن. ما هم اینطوری هستیم. من سال پیش با ایزابل بچه‌ها رفتیم لاس وگاس و هتل‌های لاس وگاس اینطوریه که شما میخواید وارد هتل بشی باید از کازینو رد بشی. یعنی هیچ هتلی نیست که کازینو توش نباشه. یعنی هتلی وجود نداره که کازینو نباشه. بعد من و استیو و آنته و ایزابل رفتیم و بعد من باید ماشین وسایل بگیرم وسایل بگیرم ایزابل شما برید بالا من میام و گفتم شما برید بالا. حالا $5,000 آمریکایی جیب من هستش و ایزابل اینو بالا هست. ایزابل هم نمیدونستی من قرار مامانم دوست داشتم مامانم دوست داشتم. $5,000 آمریکایی. ایزابل بایستی صحبت میکنم در این 5 دقیقه 10 دقیقه شد نمی‌باده کجاست؟ بودو میام پایین بودو میام پایین کجاست داریم من میشم میبرم من دارم میام بالا بعد این تو من صحبت کنم و به من داستان تعریف کنم. ولی واقعا میخوام اینو بهتون بگم وقتی بس‌ها رو میبینید شما نخود اونجا باشید بهترین کار اینه که از اونجا که بس‌ها میتونم میبینید در بس‌ها شکست میکنید نمیدونید برای فرق اوکی؟ این اولین گام که شما میتونید بر گناه تصویر کنید. هرچی دل شما اون فکر میکنه وجود شما رو داره. اول چشمتون میبینه و دلتون میخواد و شما میتونید بس این ایوب اینطور میگه. ایوب با مثل یک آیه اینطور میگه به چشمان خود پیمان بستم که به هیچ وجه دختری به نظر شهوت نکند. با چشمان خود پیمان بستم که به هیچ وجه به دختری به نظر شهوت نکند. یا اینطور میشه گفت با چشمان خود پیمان بستم که به هیچ کس به نظر شهوت نکند. این داره مردش شما که فاهم ها هستید شما در خطر هستید خود پیمان هستم. داوود اینطور میگه کلامت رو در قلب خود مخفی کردم تو به تو گناه نکنم. وقتی که در وسوسه قرار میگیرم کلامت رو در قلب‌های من وجود من هست و به یادم میرسه و به تو گناه نمیکنم. در وسوسه هستش. حالا توجه کردید وقتی تبلیغات تلویزیونی میاد من تو آمریکا بودم تبلیغات تلویزیونی تو حاله ایرانی غذایی نوشیجانی کنم با صدف بهترین اینجوری صحبت میکنم آبش صدف ها رو بسید وقتی من نگاه میکنم چقدر گرسنه میشه نه؟ یا وقتی رفتار رو یه نفری هستش یه خمیازه میکشه نه؟ ما همه خرنه خمیازه میشه ما همه خمیازه میشه ناخودآگاه اینطور اتفاق میفته. به این قدرت میگن قدرت تعلقه. ما به خودمون تعلقه میکنیم هر چیزی رو بیشتر بیاندیشید اون در شما قدرت بیشتر خواهد کرد. هر چیزی بهش بیشتر بیاندیشید اون قدرت پیدا خواهد کرد. به همین دلیل هستش تکرار جملاتی مثل این من نمیتونم سیگار بکشم من نمیتونم غذا خوردن رو به دست بکشم من نمیخوام مثل مادرم بشم نگاه کن تو رو خدا من شبیه مادرم شدم همه اینها استراتژیه که منجر به شکست میشه. ما با اندیشه خودمون داریم میگیم که اونها بذار ما رو کنترل کنن. به خودمون وانمود بکنیم که ما گرفتار اونها هستیم. من نمیتونم غذا خوردن کنار بذارم. بیشتر رژیم‌های غذایی میدونی برای چی شکست می‌خوره؟ میدونی برای چی قلبم شکست می‌خوره؟ اونایی که نه اون چیزی نکنید. فرمون با من بد نکنید.
بیشتر رژیم‌های غذایی بیشتر شکست می‌خوره، بیشتر چون ما راجع به غذا صحبت می‌کنیم و فکر می‌کنیم. بیشتر رژیم‌ها شکست می‌خوره چون همه راجع به صحبت می‌کنیم. روزها کالری گرفتم. بابا هیچ فکر نکن، اندیشه نکن، اون زندگی نکن. به خودمون تغییر می‌کنیم. از سیگار کشیدن هم همینجوره. این استراتژی خوب نیستش. هر وقت این وسوسه‌ها به شما تلفن میزنه به جای جلابت کردن رو روزی رو اجرا کنید، قطعش کنید. این به این معنی میده که بعضی وقتا شما محیط‌هایی که دارید هستید باید اونجا رو ترک کنید. اوکی؟ اونجا شما سوپرمن نیستید. بزرگتر از شماها اونا رو رفتش خورده. سلیمان میگه فرزند از من یاد بگیر. دیگه از من بیشتر نیستی، از من بیشتر که حکمت نداری. هر کسی که این زن داره برگشت نخواهد داشت. اوکی؟ گاهی اوقات معنیش این هست که ما از اون محیطی که هستیم در وسط زندگی رو ترک کنیم. من واقعا یوسف و شخصیت یوسف رو دوست دارم. یوسف رو گرفته بود اون زنه پیرن یوسف رو گرفت. پیرنش رو ول کرد. گفت آقا جانم میخواد بود، من پیرنم میگم جانم من. و فرار. بعضی وقتا اینطور هستش که ما تلویزیون رو خاموش کنیم. بعضی وقتا این هستش که توی که مشغول غیبت کردن هستن اونجا رو ترک کنیم و خارج بشیم. این اولین گام هستش که ما باید اندیشه و فکرمون رو عوض بکنیم، به جای وسوسه‌ها چیزای دیگه فکر کنیم و باش نجنگیم، ترک اونجا رو ترک کنیم. اولین گام هست. میتونیم بعد وسوسه‌ها بکنیم. همونطور که صحبت کردم خداوند ما عیسی مسیح و تمامی رو درست کنیم. فقط ما باید استراتژی رو، اون استراتژی که خداوند ما میده ما در انجام بدیم، برش غلبه کنیم. و بدونید شیطان میدونه چه چیزایی شما ضعف داره، چه چیزایی ضعف نداره. اوکی؟ اون کاملا میدونه. اون میدونه دیگه اما من تو قمار دیگه ضعف نداره، هر چیزای دیگه ضعف داره. اوکی؟ اون میدونه. برای همین میاد میگه چیزایی که شما ضعف دارید پس خوش نگیرید در کبار فرار. کتاب جامعه رو باز بکنید، باب 4 آیه 9 و 10. کتاب جامعه باب 4 آیه 9 و 10. میخوام دومین گامی که باید برداریم برای وسوسه‌های یوسف صحبت. باب 4 جامعه باب 4 آیه 9 و 10. دو نفر از یک نفر بهترند، زیرا نتیجه بهتری از کارشان به دست می‌آورد. هرگاه یکی از آنها بیفتد دیگری رو بلند می‌کند، اما وای بر حال کسی که تنها باشد و بیفتد زیرا کسی او را ندارد که او را بلند کند. دومین گام ما باید یک نفر کنار ما باشه که در وسوسه‌ها کمک کنه. که میگه دو نفر از یک نفر بهتر هستن و میتونن ما کمک کنن. ببینید ما در دنیایی که زندگی می‌کنیم اینجا ما می‌دونیم کلام خداوند رو داریم، ما می‌دونیم روح القدس رو داریم و ما می‌دونیم که مشارکت مسیح هست. یه چیزی که ما مسیحی‌ها هم در اون ضعف داریم اینه که ما به عنوان برادر و خواهر اون اعتماد رو به همدیگه نمی‌تونیم بدیم. اینم به خاطر اون اتفاقاتی که در مملکت ما افتاد. نمی‌تونیم همدیگه زیاد اعتماد کنیم. و در اینجا ما میگه دو نفر از یک نفر بهترن. اگه این کارشون مشکل میشه اون نفر میتونه کمک کنه. من و شما، من دفعه قبل راجع به موضوع صحبت کردم. من و شما احتیاج به منتور داریم. در انگلیسی بهش میگن منتور، یعنی مشاور. تمام شخصیت‌های بزرگ توی دنیا یه نفر در کنار شما. شخصیت‌های کتاب مقدس هم میتونه هستش که اومدم براتون توضیح میدم. لازم نیست راجع به وسوسه‌هایی که ما درش اتفاق میفته با همه صحبت بکنیم یا بلندگو به دستمون بگیریم به همه بگیم. ولی احتیاج داریم به یه نفر. ببینید در جایی هستش که خداوند خودش رو از قصد قائل کرده یا صدای ما به خداوند نمیرسه، انگار در دور دست. اون وقت هست ما به یه برادر و خواهر احتیاج داریم که در وسوسه‌هایی که ما خودمون نمیتونیم براش غلبه پیدا کنیم خوب ما کنیم. در کتاب مقدس ابراهیم لوط رو داشت، موسی هارون رو داشت، داوود جاناتان رو داشت، پولس تیموتائوس رو داشت و عیسی مسیح یا یعقوب یا برعکسش رو بگیم. لوط
ابراهیم رو داشت، هارون موسی رو داشت، جاناتان داوود رو داشت، تیموتائوس پولس رو داشت و یوحنا و یعقوب و پتروس و عیسی مسیح داشت. اینا منتورشون بود. در مشکلات‌های سختی‌ها اونا می‌رفتن اونجا. و اینها کسانی بودن شخصای بالغی بودن و شخص روحانی. من شما اطلاع ندارید ما مشکلاتمون رو بلنه بگیم. فقط به یه نفر باید بگیم و اون نفر بالغ باشه. من نمی‌خوام زیاد روز بالغ بودن صحبت کنم که بعدا مصطفی زیاد صحبت و من هم صحبت کنم. در عمل سخت و مشکلی گیر افتادیم یا احتیاط هست یا چیزای دیگه هستش که ما رو هر دفعه ما سعی می‌کنیم بعد ما معلومه پیدا کنیم شکست بدیم. چون شده تا حالا یه وسوسه‌ای هست که او داره ما رو کنترل می‌کنه. هر دفعه این سیگار می‌خوام بذارم کنار، من نمی‌دونم این چی هست. نمی‌تونید برقرار رو پیدا کنید. اون شخص بالغ می‌تونه به شما کمک کنه. و از این بحث شما رو نجات بده. نیازمند به کمک او هستید تا بر اون وسوسه‌ها غلبه پیدا کنید. می‌دونید باید برای چی؟ اون شخص برای شما دعا می‌کنه و مشارکت شما. اوکی؟ برای شما دعا می‌کنه و مشارکت داره. و کاری که شما باید انجام بدید با اون شخص مشاور این هستش که شما به اون پاسخگو هستید. ما ایرانی‌ها زیاد دوست نداریم. اوکی؟ پاسخگو بودن رو به کسی دوست نداریم. انگلیسی میگن accountability، نه؟ پاسخگو باید باشید به کسی. وقتی شما در وسوسه‌ها در مشکلات‌ها هستید نمی‌تونید برو با یه نفر برای دعا کنید، مشارکت داشته باش و بهش تشکر باش. و اون شخص بالغ می‌دونی باید کی باشه؟ باز رازهای دل شما در قلبش باشه و برای تو دعا کنه و برای تو دلبسوز کنه. در کتاب ایوب باب 56 میگه نزد یکدیگر به گناهان خود اعتراف فرمایید و برای یکدیگر دعا کنید تا شفا یابید. من و شما میگم متاسفانه اتفاقاتی که مملکت میفته ما به همدیگه اعتماد نمی‌کنیم. وقتی میریم مسیحی هم که میشیم همین صحبت می‌کنیم که قابل اون میره اونجا میگه این میره اونجا میگه و من و شما با من شخص باید اعتماد همدیگه رو به دست بیاریم. دوستان عزیز روانشناس نمیدونم کی هستن من نمیدونم که ساعت‌ها می‌گیم بریم موضوعات چیزاشون رو برنامه‌اشو گوش بدیم رو به ما کمک کنه. و یه برادر و خواهر مسیحی می‌تونه در وسوسه‌هایی که گرفتار شده و تجربه‌ای که داره به ما کمک کنه. یکی از بزرگترین مشکلات‌های ما این هست که در وسوسه‌ها می‌افتیم و زمین می‌خوریم می‌ریم خودمون رو تنها می‌کنیم و غایب می‌شیم. مثال نیستش؟ دیگه ولش کن. و یه طوری وانمود می‌کنیم که اصلا انگار موضوع اصلا نیستش. و شیطان می‌خواد به ما بگه که دوست عزیز این شخصیت توئه تو قبل از وجود نیست. این در وجود و در شخصیتتون نقش بسته و خودتون پنهان. و بزرگترین مشکل ما اینه که با کسی صحبت نمی‌کنیم و دلیل اصلی اون هم هست که غرور داریم. غرور رو ما اجازه نمیده. میخوام در پنهان اشتباهات خودمون رو سرپوشی بذاریم و بگیم به مردم که همه چیز تحت کنترل خودت هست. این صورت موسیقی رو صحبت کنم نه. اوضاع حواس خونه خرابه. وضع مالیمون خرابه. ماشینمون هم بیان جوانی. اوکی؟ فایننسمون مشکل داره. زناشویی مشکل داره. دوستی‌هایمون مشکل داره. خواهر برادرمون مشکل داره. ولی به مردم اینطوری وانمود می‌کنیم که همه چیز تحت کنترل، همه چیز رو پنهان کنیم. ولی حقیقتش اینه که همه چیز تحت کنترل نیست. عملاً همه چیز خارج از کنترله و ما مخفی شدیم و باید می‌کنیم که به مردم نشون میدیم که همه چیز تحت کنترل است. مسائل قضیه مشکلات مالی، خانوادگی، فرزند، افکار مختلف، مسائل جنسی، رابطه زناشویی و عادت‌های بد. ولی پنهانش می‌کنیم و به مردم نشون میدیم. میریم اینجا جاده می‌گیم و میریم بیرون کار دیگه انجام میدیم. شما در این وقت هستید که آدم احتیاج دارید که روحانی باشه و مطمئن باشه و به جور راست می‌کنه تا بتونه به شما تشویق کنه و حمایتتون کنه. من این کلمه رو واقعا دوست دارم. حمایتتون کنه، دلسوز باشه. در هیچ شرایطی او نباید شما رو داوری کنه.
در هیچ شرایطی نباید شما رو باوری بکنه. وقتی داستان مسیح با پتروس روبرو میشه، به پتروس میگه که مردم منو شاگرد سوال میکنه، مردم کی من میدونن؟ اون میگه پیغمبر هستی، میگه نبی. بعد میگه شما چی؟ و پتروس میگه که تو پسر خدای زنده هستی. و عیسی مسیح بهش میگه من کلیسا رو بر روی تو بنا میکنم که ابواب جهنم بر آن استیلا نخواهد داشت. پتروس اون موقع یک آدم ترسو، مزدر و زود صحبت میکرد از خودشیفته بود. ولی عیسی مسیح یه چیزی در وجود اون میدید که اون شاگردان نمیدیدن. شاگردان گفتن که عیسی مسیح واقعا آدم مایگیر و ساده و دستمزد و چطور که کلیسا روی بنا بشه. عیسی مسیح این قابلیتی که فروشن درش میدید که به شاگردان نمیدیدن و دیدیم پتروس رسول چیکار کرد. هر کدوم از ما یه قابلیتی داریم، یه پتانسیلی داریم که باید با اون دید نگاه کنیم به انسان ها. با اون دید نگاه کنیم که اونها میتونن عوض بشن و زندگی اونها دیگران بشه. پس اگر کسی در وسوسه در افتادن هست، بلندش کنید. چون خدا میتونه بکنه. نگاه نکنیم از لحاظ اجتماعی ضعیف هست، از لحاظ سواد نداره، نمیتونه چی هست. نسبت به اونها محبت داشته باشید و بدون قید شرط. بدون قید شرط. من فکر کنم سخت‌ترین کاری است. انسانان خود دوست داشته باشیم و بدون قید شرط، مثل عیسی مسیح که بدون قید شرط دوستای دیگه ما میگن. تو نمی‌شی. چرا بعد میگی طرف میگی؟ این آدم آدمش نیست. اینطور نیست. شما در مقابل ملکان و پاسخ کنید. یعنی خداوند توی دنیایی که من و شما داریم زندگی میکنیم اومده. من واقعا وقتی این صحبت رو از کلام خداوند میشنوم و میتونم زنم خدای زنده اومد شکل انسانی پوشید، اومد پیش ما تا ما رو لمس کنید و بدونه و بفهمه ما چی داریم میکشیم. او همدرد ما شد که نامقدس ما رو میگیم. او میدونه ما چیزی میگیم. خدا چقدر زنده این چیزی نیست که حبراتی با شما رو درد نکنه. تمام مشکلات ها، وسوسه ها و چیزایی که ما ازش میگذریم خداوند و او من نمونه الگوی ما شد تا به ما بگه که من موفق شدم. شما میتونید این راه برید. شما میتونید این راه برید. دوستان نذارید هیچ کس این نجات و این بخشش مجانی که به شما داده از دست میده. من بارها با این صحبتم خدا ما رو نجات داده، ما رو انتخاب کرده برای ملکوت خودش و این افتخار رو نصیب من و شما کرده و دنیای بیرون که در این بیرون هستن از این درک بزرگی به من و شما احتیاج دارن. به من و شما احتیاج دارن. نه به خاطر اینکه ما هستیم، نه به خاطر اینکه مژده کلام خوش انجیل در ما هست. این کلامی که زنده هست، مردم تشنه عشق محبت هست. اگر میدید بیرون در وسوسه هستید به شیطان بگید عیسی مسیح پیروز شده، تو هیچ قدرتی در من نداری. برادر و خواهر خودت اگه در وسوسه افتاده و در مشکلات ها دستشو بلند کن، بگیرش برش رو بیار و بهش کمک کن تا اون بتونه به کسای دیگه کمک کنه. همونطور که خواهرم عزیزمون گفت ما در این مسابقه داریم میگیم مهم نیست که کی جلوی کی عقب. اوکی؟ مسابقه میخوام با هم دیگه بریم. و کلیسای عیسی مسیح این هستش. عیسی مسیح میخواد به من و شما یاد بده که دوستان عزیز من اومدم جان خودم رو دادم برای شما و میخوام شما جان خودتون رو بدید. و مردم دنیا خواهم فهمید شما شاگردان من. به هیچ طریق دیگه نخواهم فهمید شما فرزندان هستید. اوکی؟ شما وقتی همدیگه رو محبت میکنید، دوست دارید، در وسوسه‌ها گرفتار میشید، همدیگه رو بلند میکنید، اونها خواهم فهمید و در کلیسا پر خواهد شد. اوکی؟ عشق با محبت
که بعد همه چی پایه. برای این خونده شدیم دوستان عزیز، برای هیچ دیگه خونده نشدیم. برای این خونده نشدیم که پولدار بشیم، شفا پیدا کنیم. خواهرتون رفت، مسابقه‌اش تموم شد، سفرش تموم شد. من شما 20 سال، 30 سال، 50 سال من نمی‌دونم. این سفر رو به خوبی انجام بدیم. وقتی زندگی مردان خدا رو نگاه می‌کنم که نتونستن در برابر وسوسه مقابله بکنن و خدا چطور تنبیهشون کرد. من نمی‌خوام باشم. انتخاب برای شماست. وسوسه‌ها به ما انتخاب میدید که کار درست انجام بدیم، کار غلط انجام بدیم. شما انتخاب میکنید. مادرم همیشه به من میگفت ما یه آبرو جا میکنیم با یک کار اشتباه که شما آبرو می‌کنید. بهتر دوست رو شکر می‌کنم عیسی مسیح خداوند، تو که ما رو انتخاب کردی و برگزیدی پدر عزیز. ما که قوم تو نبودیم خداوند، این افتخار نصیب ما شده پدر عزیز. ما که گم شده بودیم و به راه‌های خودمون می‌رفتیم خداوند، تو ما رو نجات دادی، ما رو برگزیدی خداوند عزیز. تو رو شکر می‌کنم برای قوم ایرانی پدر. هر زبانی که ما صحبت می‌کنیم خداوند عزیز، هر قبیله‌ای که هستیم ما ایرانی‌ها رو توی خداوند عزیز نجات بدی پدر. تو در زندگی‌های ما کار کنی خداوند عزیز. تمام نیرنگ‌های شریر و شیطان رو خداوند عزیز در نام عیسی مسیح می‌بندیم و کلیسای توی خداوند عزیز. برای تو شکر می‌کنیم برای وجود کلیسا که ما همدیگر رو داریم خداوند عزیز و می‌تونیم همدیگر تشویق کنیم و در این راهی که خداوند عزیز تو ما رو گذاشتی بریم و بتونیم همدیگر تشویق کنیم برای ملکوت توی خداوند عزیز. تو تک تک ما رو برکت بده، کلیسای تو بلند کن چون که مردم دنیا به کلیسای ما احتیاج دارن. ایرانی‌ها برای ایرانی‌هایی که طور نمی‌شناسن دعا می‌کنن خداوند. ایرانی‌ها نزد ما بیار و ما رو نزد ایرانی‌ها بفرست خداوند. از منجلاب گناه و تاریکی خداوند عزیز نجات بده. تو رو شکر می‌کنم برای بخشش و نجات تو. و توسط عیسی مسیح خداوند نجات شد. همه را در نام خداوند عیسی مسیح. من آزادم در نام خداوند عیسی. من آزادم از لعنت، ترس و اسارت. من آزادم در نام خداوندم عیسی. من آزادم از لعنت، ترس و اسارت.